أعوذ بالله السميع العليم من همزات الشياطين وأعوذ بالله أن يحضرون إن الله هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله كما هو أهله. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم محمد اللهم صل على وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. انشاءالله تمامی حاجتها را مد نظر اشته و بزرگترین حاجتی ازمو خواستی ازمو خداوند عالم ظهور امام یسر علیه السلام است. انشاءالله تمامی مو یک جای کی دعای سلامتی امام یسر علیه السلام را میخوانیم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا ودليلا صلوات الله محمد اللهم صل على محمد. عزاداران مظلوم کربلا، عاشقان ابا عبدالله الحسین علیه السلام، انشاءالله قرار شده که دزی شاوا بیسی ازمو مکه و مدینه باشه. انشاءالله روزی باشه که تمام ازی جمع چی نونحالا است، چی جوانا است، چی بزرگا است، انشاءالله سرزمینی وحی را زیارت کنن و اونایی که زیارت کردن بار دیگر انشاءالله بار دیگر خلاصه ای سعادت نصیب شونه. چقدر با برکت، چقدر با عظمت سرزمین مدینه، سرزمین مکه، یک جایشی، یک اینچی، یک قدمایشی یادگاری از ائمه اطهار علیهم السلام است، یادگاری از انبیای کرام، انبیای اعظم علیهم السلام است. هر طرفی که موری خلاصه یادگاری از امام حسن، از امام حسین، از ائمه اطهار، از فاطمه زهرا، از رسول خدا است. جای خالی از این خاندان نیست. حتی زادگاه علی مرتضی علیه السلام خود خانه کعبه است. دیگه از این چی بالاتر سعادت آدم در این سرزمین مقدس، در این سرزمین پاک، در سرزمین مدینه، در سرزمین مکه قدم بزنه. جای قدم بزنه که اونجی رسول رحمت قدم زده، جای قدم بزنه که اونجی علی مرتضی قدم زده. از این بالاتر خدمت شما عرض کنم خبر این چی است؟ یعنی طبقی گفته هایی که علما مگه هر سال امام زمان علیه السلام ده حج مایه و هر سال جای که یادگارشی از مادرش فاطمه زهرا باشه حتما امام اثر علیه السلام سر میزنه. و من جاهایی که یک از رواجی که بین شیعیان هستند، وقتی که در مینا موره
چی شیعیان لبنان باشه، چی ایران باشه، چی افغانستان باشه، چی پاکستان باشه، کوشش از اینا امی است که در مینا، خصوصا در مینا، در عرفات، در اینجی که است مجالس عظیمی برپا کنه. وقتی که بالخصوص در مینا مجالس برپا مشنه، روزه خانی مشنه، ذکر فضائل مشنه، یا جمکٹ شیعیان به عنوان خلاصه یاد و ذکر و نام اهل بیت مشنه، حتما شما اونجی که رفتین منگرنین، اونجی کوشش می است که مصیبت و فضائل حضرت عباس علمدار دا اونجی بیان شونه. چرا که عقیده امیر در تمام حاجیا و امیر از علماء و رفا بزرگا امیر شنیده، در جایی که ذکر عباس علمدار مشنه، حتما امام یاسر علیه السلام شرکت هونه. و اونهایی که قبلا نام ذکر شد، بار دیگرم انشالله در وقت خدمت شما ذکر مونی که اونهای آجیایی که آرزوی ملاقات دارن، سالهای سال آمدن، 8 بار 10 بار، بالاخره امام اثر را وقتی که ملاقات کردن، وقتی که از امام علیه السلام خلاصه یک راهنمایی گرفتن، او سرزمین مینا بوده. دیشب اشاره کردی و رسیدی دزی جایی که حضرت ابراهیم علیه السلام خانه خدا را تیار کردن و حضرت ابراهیم علیه السلام شاید کسی مثلا یک از چیزایی که متوهمونی در هر دور است. دیشوام امو عید بابولیان را برای شما گفتی و شبیه از عید 13 بدر را برای شما توضیح دادی که خیلی از اینا ربطی در دین، در تعلیمات انبیا، ربطی در قرآن نداره. یعنی خیلی چیزها را که خود مردمات تیار کرده، او چیزایی که مردمات تیار کرده و پشتی از او یکو منطق نیست، یعنی پشتوانه عقلی و منطقی نداره. نه کسی قرآن را تایید مونه، نه اهل بیت او را تایید مونه، نه عقل او را تایید مونه، هیچ کس او را کسی تایید نمونه. اما او رواجها بین مردم است. این رنگ رواجها را طبق منابع دینی از مو خرافات مگه. امشب میخواهی درباره بعضی از خرافاتی که در صدر اسلام بوده، زمان رسول الله یا قبل از او بوده، یا در زمان رسول الله که خلاف رسول گرامی جنگ کرده، خلاف علی مرتضی جنگ کرده، خلاف زنا که ائمه اطهار علیهم السلام حرف زدن. بعضی از خرافات را بیان مونی و هدف از بیان اینی است که من از مو هم هوشیاری پیدا شونه که هر کار را آدم در نام دین انجام نده. یعنی هر کار را چون که خوش شمایه، لحاظا بیر امور که مثلا کار دینی قرار بده. مو ریزه بود یک زمان چیکار شده بود، از من قرآن یک تاریموی بدر شده بوده. یک دنه خاتو خواهو منگرنه که من قرآن چی است، یک تاریموی است و این تاریموی از کی است؟ از امام علی علیه السلام است. الا قرآن دار خانه که سالهای سال کی لپیٹ کده بود، خواندن مشد دیگه این ورق مکد و تاریموی را پیدا مکد. آخر موفق مشد قرآن که خانده مشد منش تاریموی انسان یگو نه یگو تایم تامو پر دیگه. ولی هر کس که دمنی قرآن چه تاریموی نبود او مؤمن واقعی نبوده. هر کس که تاریموی منگرنید او را میگرفت زیارت مکد. خب این خود چی است؟ جهل است، حماقت است، ربطی در دین نداره. خود قرآن از الحمد گرفته و تا و الناس تمامیش چی است؟ تمامیش ذکر است، تمامیش راهنمایی است، تمامیش را علی مرتضی علیه السلام آرزویش است که شیعه علی علیه السلام قد قرآن مایوس باشه، قد قرآن که است مضبوط باشه. یک صلوات بخوانین بر محمد و اهل بیت محمد. مو اصل قرآن را ایله داده، من قرآن دنبال چی میگردی؟ دنبال یک تاریموی میگردی. یعنی خود رسول الله را ایله داده، تو من فیسبوک و غیره دنبال نعلین شریفین میکردی. واہ کیا بات ہے. مثلا فوٹوائی خلاصه چپلیا خدا خس کجا پیدا شده، دا کجا بوده، دا کدام ازو که اسم مردم. یعنی خود رسول الله چی گفته؟ رسول الله امیر گفته که خلاف ظلم آواز بال کنین. رسول الله امیر گفته شما انسان باشین، بیجا حتی برای یک دنه مرچم شما کس ظلم نکنین.
ये तमाम तालीमात را پس پشت اشته تو منی گای نالین مبارک را منگرنی من فیسبوک گای گیسوی مبارک است اون سبحان الله بابا تو رسول الله شما چی اگر فرض کو امو راسم باشه که راس نیه هیچ کدام شی گای اوقات مو دنبال الله است کی دمنه مثلا کډو پیدا کنی دمنه مثلا آلو کے نام الله نام رسول الله گای کے دمنه چاند ایک چیزار خلاصه ایڈیٹ کده نشان میده هیچ کدام زنا کے آیت و نشانی الهی نی است و هیچ کدام زنا اگر باشه برای هر آلو الله لکای باشه اسامی پروردگار لکای باشه یک کلمم کے از دین پیشنم اوره در حال قرآن من شما است تعلیمات اهل بیت اطهار علیهم السلام من اسمو است خب غرض اینی است این چیزایی که ربطی در دین نداره اینال شما توقعین من ازاداری اسمو خیلی از چیزای ازاداری هر دکاندار قارشی که دکاندار که مگم نه اینایی که دکان داره دکاندار دیندارایی که دکان واس کردن بری خون چی از طریق منبر چی غیر منبر شما توقعین امروز درو خینه را میخواه سودایش زیاد کنه خینه حضرت قاسم شم را میخواه سودایش زیاد کنه باید که صد هفت منبره ببرین شم که صد کنین یعنی یک کاروبار را پیش مبره کالای سیاه را میخواه که خلاصه پرودکت خور عام کنه هر روز برای زنا که یک نو دیزاین مایه هیچ دیزاین از ربطی تا آشورا نداره اونایی که مایه منه مجالس الحمدلله قد چیلنج مگی که کویتی اسمو از پورا پاکستان خواهران کویتا چی است حجاب شی مضبوط است اما از بدقسمتی در بعضی از منطقه است در بعضی از جایا است که خلاصه مجالس است و زنا هم میخوانه و که است چیزی بلد هم نیست هر چیز در نام دین درو پیش که در ای است و یک از چیزایی که پیشمونه توخمونی کالاهای سیاه پوشیده در بعضی از مناطق من امزی کویتا هستند استناکت هستند یک شعبازی از طرف زنا هستند برال خیلی چیزایی که ربطی در ازاداری نداره اینا را مگه خرافات من ازاداری گاهی اوقات خرافات من ازاداریه گاهی اوقات خرافات من دینداری است گاهی اوقات تو من مسجد خرافات است مثلا من امزی مسجد ازمو گاهی که است بعض خواهرا و مادرها من خو پډه مون کی این تصویر اگر این تر اشتی نماز تو قبول مشنه این تصویر اگر ازمور بال اشتی این تر مشنی ازمور بابا آدمی هر جای شبیلو هیچ کار نمشنه نه آیت نه روایت نه قرآن است چرا از پیش خودون خور تنشن دارین بعض اوقات که است قدر بیش شبال مورا اون زبال آواز مایا که اجاغا مو چی کار کنی این تصویر ایل به مور بیلی خب اینا تمام او گبا است که یعنی ربطی در دین نداره میخوای امزی قسم خرافات را یک چند نشی که ام در زمان ازمو است ام در زمان رسول الله بوده در زمان اهل بیت اطهار علیهم السلام بوده و رسول خدا که است چی رنگ قد زنا برخورد کرده خدمت شما بیان منی زمانی است که رسول گرامی 4 ساله است تمام شما خبر دارین نام مادر رسول گرامی چی است حضرت آمینه و نام دایه کسی که شیر داده رسول گرامی را نام از زن چی است حلیمه سعدیه است خب خدمت حلیمه سعدیه است حدود 4 ساله است در خانه حلیمه است یک روز رسول خدا ما طرفی داشت برای بازی کدو قد دیگه بچه ریزه این ششته خلاصه تمام شموره بس حلیمه سعدیه چی کار مونه برای ازی که رسول خدا خطا نشونه اوگار نشونه یگو کار نشونه یک دنه نخ میگره منیزی مختلف موره ها را مندزنه خر موره باطل موره مختلف موره ها را مندزنه برحال آلو چی موره ها بود این مردم از موی موره ها را استعمال نه مطابق کلچری و زمان یک موره ها را مندزه باز استغانا را مندزه فرض کو نیشی گرگ است خدا خبر استغانی شیغای پای شغال است چی ولا است خونار که مندزنه در گردن رسول الله و در بازویش هم گست اگو چیزی دیگه بسته مونه تاویز ماویز همی قرد یا سیکنجه البته آجکل نیست که مو ریزه بودی ازی سیکنجه ها هم بوده گای برحال اینا را رسول خدا چیکار مونه دمو عالم کودکی در عالم 4 سالگی از گردن خود کنده مونه ایرا از بازو کنده مونه و اینا را کست دور پرتاو مونه و مادر خوره مادر اصلی شینی خلاصه شیر داده رسول الله را مادر خو حلیمه سعدیه را امیر موگه که نه منی از زنا شفایه نه منی از زنا نجات نه منی از زنا خلاصه که تو را از بلا بچاو کنه از جین بچاو کنه از نظر بد بچاو کنه از هیچ کدام از منی زنا نیست خلاصه یکو تر چیزایی است که معروف است بین مردم
امیم دفعه جایشم خالی در مکه و مدینه که بودی، بعضی از خواهرها که مادرها که در حج بودن، اونا وقتی که بازار مو رفتن دنبال بعضی چیزا میگردن. یک از چیزایی که برای خود از ما بسیار جدید بوده، یعنی مو رفت از عربا پرسان میکردن خلاصه شیر حضرت مریم. خب این یک اوتر چیزایی است که منی زنای آزرگو است، یا یکی دیگه خدا خبره اور چیز مو گفت چنگ برای ازی که برحال خیلی چیزا، البته بعضی چیزا ممکنه دوایی باشه، ولی مو رفتن خلاصه 80 ریال 100 ریال 100 ریال یعنی 6000 روپیه میگرفت. او یک چیزی به درد نبخور، خدا خور دود مونه او مخره او جوش میده، خودون چی میدانه خدایشی میدانه. برحال یک از چیزایی که رسول خدا دور پورتاو کده بود امی مختلف مهره ها است. دیده بعض اوقات که دسری مثلا خانه خو مردم یک چی موری اوزو مونه، مختلف شیشه ها مختلف شکلها را آویزان مونن. آجکل مو تخمنی بعضیا که دتای گاڑی خو یک دنم مثلا چپلی بوری نونو مثلا اینزی چیزها اوزو من او یرچر اوزو منی مگه ای چپلی یا ای بورد چیکار مونه مگه تور زندگی تور بچاو مونه. یعنی یک دنه بوٹ کی تو دتای گاڑی ریکشا بسته کنی زندگی ټکرم کنی اکسیډنټ کنی گاڑی پیچ شده تور هیچ کار نموشنه. خب یک دنه منی فیسبوک بس دتای از گاڑی والا امیر لیکای کده بود که وقتی که ای بوٹی قدر کرامت داره تو تای گاڑی خو بسته کنی تورش کار نموشه. خب امزی 5-6 دنه بوٹ د گردن خو زو کو دیگه تاکي تورش دیو نزنه هیچ بلا نزنه. خب برحال ایتر چیزاره که اصلا این ربطی د دین نداره. خب یکی از دیگه داستانها یا خرافات هایی که زمان رسول الله شده، رسول گرامی خب عالی بچهش وقتی که از دنیا موره، جناب ابراهیم از دنیا موره، امروز چی مشنه؟ امروز سورج گرهن مشنه، خورشید گرفتگی مشنه و تمام کسی دیگه خور چی موگه؟ موگه ایه چی خوب رسولی با عظمت داره، توتوخ از خاطر اولاد ازی چی کار شده؟ از خاطر ازی که بچهش از دنیا رفته، امروز سورج گریان است، سورج امروز مغموم است. تایید رسول الله میرسه فورا رسول خدا مایه بله منبر، چونکه دین از ما چیه؟ عین فطرت است، عین عقل است. منی دین از ما به عقلی نیست. رسول خدا بله منبر مایه مگه خورشید گرفتگی یعنی سورج گرن و چاند گرهن اینا چی است؟ اینا دو نشانه از عظمت پروردگار عالم است. زمانی که خلاصه طبقی که ساینس بیان مونه یک شدرای دیگه خمایه اوش گرهن مشنه یا چاند گرهن هیچ ربطی دزی نداره که ما رسول استم و فرزند ما از دنیا رفته از خاطر رسول. نه بابا، طبیعت مطابق از خود میچله، اما این چیزا را که بعض اوقات منی اسمو مردم هم میترسته. بعض اوقات تو منی بارش نموشه خشکسالی است. مردمی کویته دا واویلاه که چقدر گناه زیاد شده در معاشره اسمو، این نتیجه گناهان اسموست. ممکنه نتیجه گناهان بعض اوقات منی نهج البلاغه موگه که بعضی گناه ها چیکار مشنه؟ رزق انسان را یعنی در رزق در روی انسان بنمونه که توضیحش باشه انشالله اگه وقت دیگه. یا بعض اوقات متوخ منی بارش زیاد مشنه، بعض مثلا بازیار سیل مبره، بعض مگه چقدر مو گناهکاره مثل قوم نوح وری درو خرق شده رایی است. خب امی سیلاب هم بعد امی اینجی که درو دیم ازر لبه سراغ شده رایی است. دیما دا مثلا اندرون بلوچستان باشه یا سیند یا مثلا طرفی خلاصه باردر افغانستان دیما که در اومیده مشنه یک ذلت چی است؟ نااهلی حکومت است، نااهلی کسانی است که کمیشنر را گرفته، پیسه را گرفته. بابا یک مثلا این ترابادی است و این قدر عظیم نعمت آو داریم، در 4-5 دنه دیم که است کفایت نمونه، باید هزارا دیم باشه، باید قدر کلو دیم باشه که برای 100 سال آینده مردم بلوچستان، حکومت بلوچستان 100 سال بعد کسی نسلا را سوچ کنه برای از اونا کسی آو را ذخیره کنه. ولی این بیورزگی از اونا است که دیم میده مشنه. این خلاصه که است یعنی حقیقتی از اونا است. نیب بور باید اونا را بکره. اونایی که این روڑا را جور مونه دیگ ریزه آو کسی روڑا از بین موره مثلا در یک ریزه بارش تو شما توخمونین امی علمدار روڈ را هر ام پی کی مایا توڑ پھوڑ کده چور مونه 2 دفعه 3 دفعه 4 دفعه چور مونه.
کار یکو کس نه من از کمیشن است راست من هر کاری که نمونه مو شمور توخ نمونه عوامی بیچاره توخ نمونه روز اوت گرفته است هر کدام شی هر فرد چیره یکو پارتی خاص یکو شخص را نموگم دان خانه ها مایا خب این نااهلی است ناستا کمیشن ها رو مخرن ترید که سمورن عیاشیای خمونن دبی مورن یورپ مورن استرالیا مورن چکرای مورن قچی اوتای کی مود ده اینا رو خلاصه خودون و بری گرده خو سوار کده خب منیزی بارشا میخوایم یک قسم از بدترین چیزی که دمزی بارشا بدترین کاری که بعضی افرادا که اطراف کوست علی دتاهر خبر نیم چونکی دزو بارا خبر شدم از بعضی ها میتر ماشینیدم اهل خودم زخانه نقل کدک که وقتی بارش مگه زیاد بود مو چیکار کدی قرآن رتای بارش آوردی یعنی قرآن رمای رتای بارش درو تر مشنه بعضیا بامشی که گلی قرآن را گل من از چار طرف شی خدای دیگه بس کو دیگه یعنی چی باران رحمت است مگه وقتی که بارش مشنه تو دعا کو دعای تو قبول مشنه تو وقتی که باران مشنه دعا کو خدایا ای باران رحمت را برای ازمو باعث خیر و برکت قرار بدی اما شما ما این چیکار مونین قرآن را واس مونین خدا تو را قسم دزی کتاب تو قرآن تر شده چیر شده دزیر بارش تو را دزی کتاب تو قسم چیغ بابا تو اگر برای خیر خوبی خو میقدر د شدت دعا میخواستی اگر یک دنه صحیح اولی تو میخواستی یچه ممکنه که تو د اونجی خانه تو نبود د گلستان تاون خانه تو بود بهترین کوٹی تو داشتی بهترین اولی داشتی دمی شدت از خدا یعنی آدم از خدا شرم نخواه شرم نخره دخواستو هر چیز خور از خدا بخواه نمک دی خو میخواین از خدا بخواین چمچه میخواین قاشق میخواین خانه میخواین زن میخواین نوکری میخواین از خدا بخواین خدا مهربانه خدا وسیله ساز است اما ای کی بیره اینا امو خرافات است امو جهالت است ای بجای که دو رکعت نماز شکرانه خدای شکر از خشکسالی مو نمردی از قحطی مو نمردی بارش مات یکم آون سوله با شموی سیلابی وقتی که دیم میده مشنه در چی صورتی که دندرون بلوچستان اگر آماده اوچم شکار مکدین پس یک از چیزایی که خلاصه خرافات است امی است که آدم حوادثی که طبیعی است زلزله طبیعی است سیلاب طبیعی است اینا مثلا که بعضیایشی که خوف مشنه نماز خلاصه خوف انسان نماز آیات وقتی که میخوانه به خاطر ازی است که یعنی امی نعمتایی که جانب خداوند عالم است برای ازمو برای نسلای ازمو باعث خیر قرار بگیره و غیر از خرافات دیگه که بودن منی ازو مردم یک از خرافات خبری چی بودن که امیر مو مردم انجام میدی شاید بزرگا دیاد چی باشه نو نسل شایدی تر نکنه وقتی که بچه اید زمانی که زمان جهالتی مثلا صدر اسلام است عرب جهلای کار را انجام میدادن که نه تعلیم بود نه ساینس بود نه تکنولوژی بود نه که فلسفه بود نه عقل بود وقتی که یک دانه بچه دندان خورکنده مکد مادرش دندان زیر دادیش چی بیدد مگفت برو طرفی سورج پرتاو کنو ایره قدو ناخون خو طرف سورج پرتاو کنو و سورج را اینی را بگی که دندان کندی از خود خوره طرف استو اندختم و استو که است ما دندان تیز میخواهیم نه سورج دکتر دندان است نه سورج تو را دندان میده نه دندان تو را تیز مونه ولی فالتو که است شما یک چیزی را که است منی خو چیکار کردین یک رواج را منی خو اندختین و غیر ازی چیکار مشودن ایشی بسیار جالب دزیم نمزی یک دنه داستانی از بزرگارم خدمت شما عرض منم مثلا بعض اوقات بعضیا اولاد نموشه خانش او زمانم نموشد بعض اوقات بعضی انسان است که د خانش اولاد مشنه ولی اولاد شی نمومنه یعنی اولاد شی تا پیدا مشنه یا قبل از پیدا شدو ممره ایتر زنار اینا چیکار مکدن اینا مگفتن که است ایره بوبر او که نازا است اولاد نموشه خانش یا اولاد شی نمومنه ایره بوبر برای جنازه کلان قوم آلی کلان قوم مراد از اونا خدا خبر کی بوده دیگه آلی اینجی بگم بازیا قارش کلان خلاصه از او طایفه مبرده یا بله قبر شی یا بله جنازه شی مگفته آفت مرتبه از بله زی ایزن توب کنه اولاد ازی دیگه نمومره یا آفت مرتبه از بله زی توب کنه یا اولاد دار مشنه در حالی که ایتر نیسته
خب ایره چرا ما مثلا خرافات زیاد است 20 دانه کی منیزی کتابی که مطالعه کردم 20 دانه لیکایه امو چند دانشی که شبیشی منی از مو مردم است خالی بیان منم خب شبیه امزی منی از مو مردم هم است در خیال شما نیست است منی از مو مردم خواهرا و مادرها خوب خبر هستند خدا خبر چی رنگ نخایی است دقیق خبر نیم از منی نخ تیر مونه خدا یک زمان قلعه یاسین پیدا کرده بودن اینا بابا در کربلا فون مکد بازی هم گفت قلعه یاسین بیر او چی است خلاصه یک دن امیتر کپڑا را امیتر گول جور کده یا چار کنجه ای برای چیه مگه اونایی که اولاد نمونه زنها او از منی زیمو تیر مونی یا بعضی جایا در بعضی علاقه از منی گودن سنگ تیر مونه یا بعض اوقات خلاصه ممکن است ای زلجناور تیر کنه که بابا بالاخره ای اولاد کنه یعنی شبیه زیکارا کما بیش منی از مو مردم هم است او داستانی که میخواستم بگم خدمت شما اینی است حضرت آیت الله العظمای خویی را خود تمامی شما نامش شنیدین یکی از بزرگترین مراجع که تیر شده در زمان از خود خلاصه شخصی بزرگواری است تا اینا است خیلی ها که است حتی اظهار وجود نمونه آقای خویی شاگردایش که امروز زنده است مثل آیت الله سیستانی شیخ اسحاق فیاض حافظ بشیر آیت الله محقق آیت الله مکارم شیرازی این بزرگان چی است امنه آیت الله وحید خراسانی از شاگردای سنامندن اونایی که نجف رفتن چی دایرکت شاگرد چی هستن چی این دایرکت شاگرد چی است یعنی این دایرکت یعنی پیشی شاگردای زخوانده مراجع امروزی اکثر شی تمامی شی نه اکثر شی از شاگردان آقای خویی است قد در خانه آقای خویی مثلا خانه پدرشی هم امی مشکل است آقای خویی خودشی 9 دانه مثلا که پدر مادرشی 9 دانه اولاد داشته 8 دانهشی از دنیا ممره مور از دنیا ممره تنها آقای خویی زنده ممنه ای چی رنگ زنده ممنه یک روز یک شاگردهای آقای خویی مایا در نجف است شدید گرمی است خلاصه از بعضی بزرگا که شنیده شدید گرمی است تخمونه یا خود گرمی نجف بسیار شدید است و دوم که است مای جون جولایی است و سیم تخمونه آقای خویی کالای سیاه پوشته جراب سیاه عبا سیاه قبا سیاه امامه سیاه پورا سیاه است و این سیاه که است لباس سیاه خود به خود گرمی را کنچ مونه مزید گرمی را اضافه مونه از اینا سوال مونه که آجیاقا خوب در منه خانه است دیگه اینجا خود دیگر رنگ کالا بوپش مگه این نظر پدر از ما است مگه یعنی چی مگه پدر از من نظر کرده بود اگر اولاد از ما قد امام حسین عهد کرده بود یا امام حسین اگر اولاد از ما بومنه ما که است همیشه در اعضای استو سیاپوش استم مخصوصا که ماه محرم و ماه سفر را ای خودشی نقل من آیت الله خویی پدر ازی عالمه لیکن دو درجه مرجعیت نیست پدر ازی مگه خلاصه روزه امام حسین را گو جای میخانه برای مردم دعا منه خدایا اونایی که بی اولاد است اولاد عطا کو برای ازی دعا کو برای ازو دعا کو آخر و خودشی چی رنگ بوده در خانه شی تا که اولاد پیدا مو شده مرده یعنی 8 اولاد پیدا شده از پیدا شدو پیش یا بعد از پیدا شدو یعنی کلان نمو شده دمو کودکی عالمی طفلی از دنیا مو رفته بزیر یک دن زن امیتر یا دل سوزانه مگه یا خار میز نبیر حال مگه جیغا تو کی قدر بری دیگه دعا منی کم بریز خود خم دعا کنو ای دمو مجلس بوده بزی دمون جی دل چی میشکنه از خدا میخواه که خدایا دیگه یعنی مرا یک دن فرزند صالح بیدی و نظر منه که ما ازادار امام حسین ممنم و که است سیاپوش ممنم آقای خویی نقل منه پدر ما دعا منه امی دعای پدر شکی است که نومنه اولاد چی زنده ممنه و این نومنه اولاد کی است امی آیت الله العظمای خویی است یعنی شما توخ کنین بعض اوقات یعنی اگر یکو چیز را میخواین بخواین دایرکت از خداوند عالم بخواین و توسط اهل بیت خدا را واسطه بدین گاید امام حسین گاید فاطمه زهرا اینا وسیله الهی است اینا اولیاء الهی است اینا کسانی است که در درگاه خداوند عالم آبرو داره و آدم کسه مو خودی اسمو اونایی که مگه دایرکت کسه یا الله مدد بگی غیر از او کسه شرک مگه تو ای قدر روی داره در درگاه پروردگار عالم ای قدر آبرو داره کسی که در درگاه خداوند عالم آبرو داره خدا درباره از اونا مگه وابتغوا الیه الوسیله
یعنی تر آدما را گرفته در درگاه از مقد وسیله با این. چی خبر نمازهای از مو چی کیفیت داره، چی خبر روزه های از مو چی کیفیت داره، تمام اعمال از مو. اما هر کدامشی هر کیفیت داشته باشه یک چیز را مو در جرأت مگی، عشق امام حسینی که مو داره، ماتمی که جوانای از مو برای امام حسین مونه ذره برابر منیز نفاق نیست. خالص و مخلصی که تنها در جایی است امی فرشی اسا است، امی مو شمو است و اینمی چیز که است آبروی اسمو است در زی درگاه در درگاه خداوند عالم. پس تا که در زندگی آدم کمی و کاستی اماد ایتر نشونگا فوراً بوره خلاصه از پسی جادوگرا بوره مثلا یک رواجه های انجام بیده که بعض اوقات حتی بخاطر امزی که اولاد دار شدن خدا نخواسته بعضی ها کسته تا حد زنا را لا رفتن، چونکه پیش شیادا مورن، پیش شیاطین مورن. تعویضایی که او شیاطین لکایمونه قد چی چیزایی لکایمونه که برای منبر جای گفتو نیست، قد غلیظترین چیزا لکایمونه، قد نجیسترین چیزا لکایمونه. خب برحال یکی داستان دیگه که از دوستای خودون مو که الحمدلله ایچم اهل پاراچینار است، امو تر که مو سالهای قوم بودی اهلک دا کویچه امادی اونام گسته سالهای سال دا قوم بودن آلی دا منطقه خون پاراچینار دا منچی برای تبلیغ رفته از علمای پاراچینار است. اینا خلاصه دا من مدرسه امام خمینی که منچی مو بودی اینا منچی یک جای بودن. اینا تقریبا 13 سال عرصیشی مشنه ولی خانهشی اولاد نمشنه. 13 سال عرصیشی مشنه. میخوایم اینی رو بگم که از خدا که خواستین بس خسته نشین. یعنی 13 سال خدای اولاد بدی، خدای اولاد بدی، آدم را خسته بونه. چیگه؟ یکو بازیا که سه هزار مشنه او بیزم خونه میده دعا از موره. ای که 13 سال یک دنه خلاصه خاص قد از خود خو اهد مونه. هر سال موره امام رضا از قوم مای مشهد این سلام خواهرش فاطمه معصومه را در امام رضا میرسنه، از امام رضا را در خواهرش فاطمه معصومه میرسنه. از امام رضا چی میخواه؟ یا امام رضا اولاد میخوایم، یا امام رضا اولاد میخوایم. 1 سال 2 سال 13 سال این 13 سال است که وقتی در حرم امام رضا علیه السلام موره دمو اطراف که دمو اوچلا بوده شاو خو منگرنه. چی خو منگرنه؟ امام رضا علیه السلام ایره 3 دنه قشنگ 3 دنه خوبصورت فیروزه میده. 3 دنه فیروزه را در خواب خو میگره، ای در جیب خو مونه. حال صبح از خواب بیدار مشنه پریشان است که ای چی رنگ خواب است. امام رضا مر 3 دنه فیروزه داده ولی بسیار خوشحال است. چقدر سعادت که آدم امام خورا در خواب بینگرنه و امام معصوم او را یکو چیز عطا کنه. یعنی عطا از جانب امام معصوم علیه السلام در خواب چی است؟ این حقیقت است. وقتی که امام معصوم را مود خواب دیدی یک از خوابایی که این حقیقت است امام معصوم را ائمه معصومین را آدم در خواب بینگرنه. امام رضا 3 دنه فیروزه ده خدا را شکر بونه. وقتی که در قوم میرسه تخمونه که آثار ازی است که خانهش اولاد مشه. وقتی که قراره در دنیا باید اولاد چی خبر این چی است؟ 3 دنه دختر یک جای کیه که در فارسی مگه 3 غلو. چیگه؟ یعنی اردو خود جڑوا داره 3 دنه که یک جای باشه اور چی مگه؟ در فارسی مگه 3 غلو. یعنی 3 دنه بعد از 13 سال یعنی از دعاهایی که مستمر در حرم امام رضا رفته بوده بعد از 13 سال 3 دنه دختر بسیار قشنگ خوشنمای ای عالم دین را عطا مشنه. پس یعنی دروازه بند نیست. گفتم هنرنمایی میخواه. و دیگه چیزی که بسیار رواج داشته در زمان چی بوده؟ جادوگری بوده. مردم رسول الله پیشی است. حتی اگر برای زنا رسول خدا یکو کار انجام میداد تو بنعوذ بالله اینا گفت رسول خدا جادوگر است. اگر مثلا علی مرتضی علیه السلام مرده را زنده میکردن خیلی ها ایمان نمی آوردن، ولی او شما اشاره کردم که مرده زنده کدو یعنی برای یک نبی برای یک ولی کاری آسانی است. مادر میتونه مرده را زنده کنه. یک دنه مادر میتونه که تمام مشکلات
اولاد خور حل کنه. یک دن مادر میتونه وقتی برای اولادی که لا علاج است از صدق دل یک مرتبه یا خدا بگه او اولاد لا علاج چی شفا پیدا مونه. یک دن مادر میتونه وقتی که دعا کنه درو بچهش استشنکی ممره زیر پای بچهش آب زمزم جاری مشنه. پس این کارهایی که ما میگی کارهای خدایی را، یعنی خداوند عالم درون بنده خو ممو گٹس رشته که وقتی شدت طرف باشه نوجوانایی که در تعلیم است امزیالی اونایی که درو میخوانه شما برای یک دن هدف مشخص کن اتمن ما در این زی چای میرسم امی که گفتین اتمن میرسم برایش ایمان داشته باشین. هم ایمان داشته باشین هم کسته سرطور کسته از پس از کار بی لگین قسم به خدا داشتی میرسین. یعنی ریزه چیز است مو کسته مثلا هیچ آینده نداره نه منی اسکولا نه منی کالجا تا مثلا کسته منی کالج مایا از میتریک اکثر بچه از تعلیم علم میده از میتریک بعد اف سی کسته یعنی اکثر ترین بچه بسیار کم است. شما تو منین من ای قسنامه که مایا زیادتر شده ٹاپ کی دخترو مایا الا چمی است که بچه از مو انوس خود سیریس نگرفته خبر نداره که چقدر توانایی داره. بعضی هم ما دبل نمیتونم یک دفعه تو شیر از پس شبی لگن از بعد مفهمه یار چقدر اسپید ما دبل میتستم این میتونم مو اسپید را از اولم داشته باشه. خداوند عالم درون چی اشته بچه هم یار نیوتن چی خوب بابا تو نیوتن جور شده نمیتونی فلان مثلا کسی فلسفه را گبشی میزنه فلان وقتی که آدم خواست یک چیز را از پس چی بودک و قد استمرار و شی را خواستک آدم در زوم میرسه ولو چیزی باطل باشه. وقتی که شی باطل را دشی میرسه پس چرا آدم دنبال حق نباشه. پس یک از چیزایی که در او زمان بوده و در زمان ازمو است جادوگری است. یعنی مردم قرآن ایله کده خانه کعبه یا مردم مدینه رو مگم مردم مکه و مدینه را رسول الله را رسول رحمت پیشی است. رسول الله دعا کنه خلاصه دنیا گل و گلزار و مشنه بورین از رسول الله دعا بگیرین بورین خدمت فاطمه زهرا سلام الله علیها ای در آتش میزنه. اما وقتی که مشکل مشنه مورد دروازه یهودیا دری که تمام مسائل حل منیشی است ایرا مای امی امت رسول الله آتش میزنه. اما وقتی که برای حکومت چی یا برای کارایش گودن مشکل مایا مورد دروازه مسیحی و یهودی را کٹ کٹاو منن. خب این چیز آیا امروز من معاشره زمانی است؟ میخوایم امیر مختصر توضیح بدم بعضی چیزایی که قچیم خودیدم برایشون بیان منم. یک از چیزا یک روز یک از بنده خدا امین چی کونه چوکیدار کی بودن دیدم قد زنا یگو نفر آماده بود مشخصات چیر نموگم یگو نفر بالاخره گودن زن دیگه مردا خو معمولا نیکارار شاید نکنه آماده بود یک دن مرغ آورده ده اونجا استاده است در دست چوکیدار و چوکیدار مگه بور یک دن ټپ پیدا کو ایرا بیرو منه جای که آجاقا نماز میده منه محراب امون چیرا لال کنو. خب این کدام دینه کدام منطقه کدام فلسفه یا کدام کتاب است غیر از جادوگری دیگه چیزی دیگه هست. بزو خلاصه بنده خدا را ما گفتم که این کارا را انجام ندی. آخر اور دادیش چی داده الان که او بنده خدا را چوکیدار را گفتم برای تو مو مرغ میاری اگر ازی والا کارا شد فورا کسی خبر بدی وس خاطر ازی خو برحال او خو گناه نداره خبرم نداره بورو بس از بعد مگه بو بریر کسته ده ای جای خلاصه یک یمزی جاها کسته آخر علال کدن و خون مون ازور کسته ده پای مای خو زدن رفتن که اینا یعنی ای تر چیز منه منابع دینی از مباشر نیست نه منه یگو روایت است که از ائمه اطهار علیهم السلام باشه نه یگو دن دعا است که مثلا کتاب های دعا که از ائمه اطهار علیهم السلام نقل شده نه یگو بزرگی گفته خب ایر کی موگه غیر از شیادا دیگه کسی نیست. یا مثلا دبروری مادر یک دنه شهید امیر گفتن که ما از روزی که بچه من خلاصه نوجوان بچه شده شهادت رسیده مگه هر روز برای قبر بچه خمورم هر روز جارو منم مگه چند روز است مسلسل که است برای قبر شی خلاصه منی پلاستیک سیاه گوشت داشته است و منی زی گوشت که است قدر سیزن زیاد گوره قدر سیزن زیاد گوره ما چیکار کنم. یک صلوات بخوانیم بر محمد و اهل بیت.
یا بعض اوقات امزینجی پوشای قرآن مثلا جلد قرآن چیر شده خوب د مهارت بلشی استیکر زده شده وقتی که استیکر شما پاره کده د زیر زوکسته مثلا امزی تایزای مختلف بوده یا بعض اوقات امزی جای پس مثلا وقتی که بچه صفایی مونه شما دیدین حدود 25-30 جوان می ترسته که الحمدلله دمی مسجد خلاصه مای رمضان ما اینا کسته خدمت مونن و مسجد را از مای مبارک پیش تمامیش قالینایشی د ششتو میده تمام جای را خلاصه خاکار صاف مونن و این کارا را وقتی که خاکریسی مش قرآن را که سیچینگ مونی اونایش کی کتابای که چیرا است سایت مونی نوایش میلی خلاصه دو جایی که بعضی چیزا پیدا مشنه یک از چیزا که می ذکر شی کدم یا مثلا یگو جوانای است بعض اوقات یگو جوان تخمونی پس پشت زوگ است فوتوی شراورده من جگه است پس پشت امزی قسم تعویضا است که عنوان از تعویضا مطابق مثلا بعضی از افرادایی که موگن چی است برای ازی است که او گیج باشه برای ازی است که بیروزگار باشه برای ازی است که از مادر خودور شونه برای ازی است که از زن خودور شونه برای ازی است که از برار خود جدا شونه خبر اینی عنوان است خب اینا تمام چی است واقعا کسه کدام از اینا که است اسلامی است دینی است یا بعض اوقات منگرنی مثلا جادوگری هندو طرف سریاب طرف خلاصه کچرا رو خیلی جاها که مردا اسمو شاید رفتنه تنه دزی جرأت ولی بعض اوقات زنای آزره دمون جم رسیده و دلاین شیشته درو چی میگره او دوای چی میگری د خانه ما برکت باید او دوای چی میگری بیریم قزم خوب شونه دوای چی میگری برار ما قزم خوب شونه مگر تو برای همزی موری میخوای تو خنین اینا رای حل چی تمام من دین بیان شده یک آدمی که ولایت علی را در دل نداشته باشه من دعای از او اثر نیست مگر ای که او شیاد باشه مگر ای که او جادوگر باشه یک آدمی که جام ولای علی را ننوشیده چطور میتونه یک دنه کنیزی زهرا را در خانهشی خلاصه که اصلا محبتها را زیاد کنه رزق و روزیش را قد از دعاها زیاد کنه وقتی پیش زینا موره یک دنه تعویض بیدی که کم خلاصه که شوهر مقدس ما خوب شونه یک تعویض میده ما بور یک 500 بیدی پروانه در از تو 500 ایمای توغن شوهر شی بدتر شد دوباره موره پیش موگه چیکار کنم شوهر ما خوب بدتر شد و آدمیت نموشه ما یک است خیره موگه که است او بیخی که است مشکل چی زیاده این دفعه طور یک دنه تعویض میدم اما قیمت چی 5000 روپیه است بریزی 5000 چی نیست دلار مای از بار مای تمام 5000 میده خب یک روز یک دنه امزی اوغانای اطراف خدا خس پیشین بود از کجا د دفتر اسمو آماده بود یک دنه پیر باکول ایامات مرا مگه خدا خس کجا شنیده بود پیش از مو یگو کس رایی کده بود مرا مگه مرا 1 لاکھ روپیه والا تعویض بیدی ما مگم چرا خلاصه کم قصه خانیخ کد ای باکول قد بیری خو جنگ داره مگه بیری ما بچه مر قبضه کده از اونار ازی خاطر مثال میدم که اینجا گو کس خیال نکنه که مر مگه نه یعنی باکول قد بیری خو جنگ داره من اسمو الحمدلله ترنی از مو خو سر خسر مادر قد بیری جنگ داره باکولا قد بیری خوب باشه شاید برحال مگم چیه مگه از موزی مگه ای بچه مر قبضه کده بیریم رفته از گیر یک دنه جادوگری اوغان کنجی آزرگو مور پیشی دیگو علاقه اوغان است مگه بیریم رفته از پیش ازو که 75,000 روپیه والا تعویض ورده که مر دیو نکنه ما پیش از توم دو مر 1 لاکھ والا بیدی که ما او را دیو نکنیم بس ما گفتم از مو ایتر نیست مو پیروکار اهل بیت است یعنی بعضی چیزا که من خانه امن میاره ما شمور مگم یک از چیزایی که من بعضی خانه ها ممکنه ناصافی باشه ممکنه بعضی بچهای ریزه از خواه ترس مخوره یک از چیزایی که بسیار مؤثر است بعضی از یا شک مونه مثلا باز سایه خم ترس مخوره خب یک از چیزایی که بسیار خوب است آدم امی خانه خوره چیکار کنه خلاصه ایثار کنه میخ بگیره خلاصه منش یک دعا خواندم مشنا ایر ما دعا کده دادم باکولا گفتم برو بریخ میخ بیار این امیر دی بس میخ دعا کده یک دو دعا از امام جعفر صادق علیه السلام گفتم منی شره د سر خانه خو بیل ده گوچای بری کاغذ لکایی کده دادم و یک از چیزایی که بسیار مؤثر است و تاکیدم شده آدم مثلا این کلمات را نال خدمت شما مگم یا الله یا محمد یا علی یا فاطمه
یا حسن یا حسین و بعد از او 3 مرتبه یا ابا صالح المهدی ادرکنی یا ابا صالح المهدی ادرکنی یا ابا صالح المهدی ادرکنی. اینی را آدم خانده از خانه ورشونه. پس روزگار موری ای را بخوان، امتحان دادو موری ای را بخوان، دختر خواستو موری ای را بخوان. یعنی هر کاری که انجام میدی یک دعایی است که اکسیر اعظم است. یعنی منیزی خلاصه چیکار مشنه؟ آرامیش در زندگی آدم مایه، سوک مایه، چین مایه. خب ایره دلیل چی بگم؟ دلیل چی است که ذکر کردم در دیگه مثلا مجلس خدمت شما؟ دلیل چی؟ حضرت آدم علیه السلام است. آدم قریبی 100 سال گریه کرده، بسیار گریه کرده. بعد از اینکه ترک اولا از حضرت آدم علیه السلام انجام شده، قرآن مجید میگه آدم اما درخواست توبه کرد، ما آدم را بعضی کلمات یاد دادم و او کلمات چی بودک؟ یا حمید بحق محمد، یا عالی بحق علی، یا فاطر السماوات والارض بحق فاطمه، یا محسن بحق الحسن، یا قدیم الاحسان بحق الحسین. وقتی که آدم این کلمات را میخوانه آرامیش پیدا مشنه، توبه آدم قبول مشنه، دعای آدم علیه السلام قبول مشنه. یعنی مو این چیزا رو خودون مو داره. مرا واقعا شما سوال مونم ای بالاتر است که یک دنه مثلا هندو تو را سنگ دعا کدمی ده که برو از من خانه گو کس پیندست، او بالاتر است. آیا امی دعا بالاتر است یا ای که او شیادا میگره آیت را قد نجاست لکایی مونه، آیت را ولتا کده لکایی مونه و او رو مگه که بوبر یک شیر خلاصه کسته من آوان دخت بخور، دویم نیشی ده خانه خو آتیش بیزن، سیم نیشی ده گردن خو اوزو کن و چهارم نیشی خلاصه کسته فلان آدم را بیدی. پس کسته تو مو تمام چیزا را داره، تمام خلاصه دعاها پیش از مو است. یکی از نمونه هایش امی است و دیگه چی است؟ در خانه که جنگ و جدل زیاد مشنه، مادر ازما، خواهر ازما، بزرگای ازما نرین فورا دنبال جادوگرا که جنگ ختم شونه، خودون خوره اصلاح کنین. مگه در خانه که دعوا زیاده، جنگ و جدل زیاده، مگه در اونجی حدیثی که سارا از زور بخوانین، سوره محمد صلی الله علیه و آله و سلم. سوره محمد را در آواز بلند که است در خانه خو قرائت کنین. مگر در خانه که جدال زیاد است در آواز بلند که است آذان بگین. در خانه که یگو دنا باکل بدخوی شده، پدر بزرگ بدخوی شده، مگر در گوشی ازو که است آذان بگین، در یک گوشی در دیگه گوشی اقامه بگین. هر کسی که یک جوان زیاد بدخوی مونه، مادر زیاد بدخوی مونه، پدر زیاد بدخوی مونه، خلاصه بچه ریزه زیاد گریه مونه، بدخوی مونه، مگر در یک گوشی آذان بگین، در دیگه گوشی اقامت را بخوانین. اینا آرامیش میاره و غیر از این شما توخنین. اگر امی دعاها، امی کلکجک هایی که بعضی اوقات بعضی ها انجام میدن، اگر مبود چرا که است طب النبی میماد، چرا طب الرضا میماد، چرا طب امام صادق علیه السلام میمادن نزد رسول الله مایا. مثلا بعضی از افرادا مرض قلب داره، رسول خدا پیش دکتر رایی مونه، خود چی دوائی تجویز مونه، پیش امام رضا مایا، امام رضا علیه السلام دوائی تجویز مونه. اما ها در کنارش دعاها است. مو کتابهای دعا داره، حرز امام جواد داره، حرز 14 معصومین داره که هر کدام از اینا اثر داره. دی شبم خدمت شما عرض کردم که یک نام یا فاطمه زهرا ای قدر اثر داره که سید عبدالکریم کشمیری آیت الله العظما وقتی قلف را میگرم میگه یا فاطمه زهرا قلف باز مشنه. بس این اثر را که است یعنی درون از مو است، مو خبر نداره مو چقدر پاور داره بعض اوقات. لہذا آدم میتونه میخوایم یک دنه امیتر تعویز والا را داستان شی خدمت شما عرض کنم. در خانه زنوشوی زیاد جنگ مکد، اونا پر داغ دوغ آر روز گای زیله با گای زوله با، یعنی چوب نمیشیشت. اردویش که است یعنی اردویشی برابر بودک، هم زنشی زور داشت هم شویشی زور داشت، ایش یک دنیش هم کمزور نبود. در خانه اگر دو دنه سڑای بود خو نموشنه دیگه، اگر دو دنه زوراور بود خو اردویشی که است زوراور است. یک لبه باید کوتاه باید، بعض اوقات زن باید چوب کنه، خانه گل و گلزار مشنه. اکثر باید زن چوب کنه، باید زن قرد کنه، یا مثلا که است مرد چوب کنه. بعض اوقات بعضی مردار مگه تو چوب کو، مگه ما ای قصنا مرد استم که دروی زن بایم چوب کنم، او گفته بوره ما چوب کنم. خلاصه ای تر بوده.
این داستان اکثر شم شنیدین. اسباب خلاصه چی است؟ تذکر است. منیش پڑھا ای مای پیشی یگو کس، پیش یگو نفر، ای آدم ازو تعویز والا نبوده، یگو جادوگر نبوده. ای آدم چی رنگ بوده؟ ای آدم خلاصه آدمی عاقل و هوشیار بوده. دیدین منی هر خانواده، منی هر گروه طایفه بعضی از افراد عجیبه، منی کلامش شفا است. وقتی که قد آدم مثل دل انسان را آرامش میده. خب پیشی ترک آدم مورا مگه قصه چی است؟ مگه مرا تو یک دنه تعویض بیدی که در خانه اسمو ما قشوی خود بسیار زیاد جنگ منم. این جنگ که است ختم شونه. این دیس خوری تر من یک دنه سنگ میکره، یک ریزه سنگ را بلیش خلاصه که است بڑ مونه ببخشید، بلیش یگو چیز میخانه و این زن را میده. مگه برو این را که است چی تیم که است بگرده تای دندان خوبیل زمانی که جنگ شروع شد. امی که دیدی خلاصه جنگ جهانی شروع میشه، این را دتای دندان خوبیل و دیاد تو باشه ای شور نخره. اگر شور خورد بریزی ما دعا خواندم و دعا باطل میشه. بس این زن میره آرغید که تا میخواید جنگ شونه نه، یه که است تای دندان خو میله آلی شوی شعار چی که گفته رایه پدر زیر داو میزنه، مادر شیر داو بیزنه، ای شیر لعنت کنه، اوی شیر آر چی که موگه زن اینه چوب و شوی زو خادمه دیگه. یک روز چوب، دو روز، آخر او مگه یار ما چقدر بد آدم استمی، چی خوب انسان است. شویش توبه مونه. بعد از مدت خوب مشنه ایمایی که امو شکرانه شیر بیده مای پیش از آدم مگه که است خانه تو آباد چی خوب تایز داده مرا. و ما از زیبات که از روزی که می تایز استور استعمال مونم دیگه در خانه مو جنگید نموشه. نه که ما دلارا را بری تایز خرج کدوم هیچ کار نشده. خو یادم مگه نه ای دعایه، نه ای تعویض است، نه ای سنگ سر داره. فقط که خود تو خواستی خود خور اصلاح کردی. جنگ سری زبانی از خود تو بود، تو یه زبان را کنترل کردی، جنگ خانه تو خاموش شد. لہذا واقعا ازی سنگا است موز مکه ورده هر کس دکارش است. انشالله ازی سنگا بیلن بیری و خسر مادر بیلا، بیرار و بیرار بیلا، خلاصه مختلف افرادا زن و شوهر ازی سنگا دگیر خو بیلا. البته سایش زیاد کټه نه باشه، باز اوقات شور خورد یگو که سوگارم مشنه دیگه. پس که چیکار کنیم؟ یعنی خلاف امزی ریزه ریزه چیزا امروز افتضاح است. منی بار بار مگم ایرا امروز منی از مو مردم شر طلاق بسیار زیاد شده، بسیار زیاد شده. یک رنگه شده که طلاق فیشن شده، یک رنگه شده که طلاق گاه کی بود مثلا این قدر فیسیلیتیز نبود دیگه، گلی کوچه ها تمام خاکی بود، مو که حتی ریزه ریزه بودی. خلاصه مثلا قد خاک زیاد بازی مکدی، قد خاک خانه جور مونه، بچه جور مونه زباد خراب مونه. امروز خانه اصلی امیتر شده. گاه که بچه ای ریزه که سقط خاک خانه جور مکد، مادرش صدا میزد که بیا نان بخور، این خانه را خراب مکد، میماد گبی مادر را گوش مکد. امروز خانه های اصلی امیتر شده. امروز دو نفر آردویشی چی است؟ تعلیم یافته است. آردویشی که است مثلا فرض کو در یونیورسیتی خانده، کالج خانده، دیگری ای کلان داره، ولی 4 روز نمیتونه زیر یک سقف که است زندگی کنه. آردویشی دنیا دیده شده ولی نمیتونه، زندگی سخت شده. لہذا اینا گفتم رای حل شمی است، هم دوا است هم دعا است. دوایشی است که برا خود خور علاج کنه، برا این زبان مبارک را که مانند شمشیر میچله، خلاصه ده هیچ کس عزت و آبرو نمیله، این زبان را الکا قیچی کنه، نه خود قیچی رس کدنی، قیچی دل بگره. انشاءالله از خدا میره دعا منی که پاک پروردگار عالم تمامی اسمور دیندار واقعی قرار بده. انشاءالله از منی دینداری که مو در خلاصه خرافات هایی که بعضی ازی من ازاداری که ماده ذکر منم انشاءالله گوشه بی دیگه اکثر از من فیلم های اندیا اماده. امروز آرسی های از مو چی خبر است؟ خدا که مایو میگره هلدی زدو است. ایت قصه های که به خدا اول که است مثلا شادی حالا یک شو بکمو شد خریم ولیمه میداد، او ولیمه مستحب نظر منیزو نظر شفایه، حالی خو ولیمه نیه دیگه. یک شو مایو مکه خدا یک شو دیگه چیز مگه یک شو خلاصه یعنی مختلف آف شو چند شو که است ای حالا بکمش نه برای یک دن مراسم عروسی بزموق از غیرت نداره که آف تروس که است من یک زندگی رو پیش ببره. از خدا دعا منی که انشاءالله تمامی از مو از کسانی باشی که از منتظران واقعی امام عصر علیه السلام باشیم. موریم یک چند جمله ذکر مصیبت. موریم کربلا امشب چی خبر کربلا؟ الله اکبر.
راه امام حسین را چی کسی روک کده؟ تمام دنیا مگه هر کسی بود که وقتی 2 محرم امام حسین کربلا رسید هر راه امام حسین را روک کده بود. منی هر شاید که ادب بوده، یعنی ولو راه امام حسین علیه السلام را روک کده ولی در کمال ادب راه امام را روک کده، چونکه هر با ادب بوده لحاظا نگاه نافذ امام حسین علیه السلام چونکه او با ادب بوده لحاظا او را در راه راست آورده. هر وقتی که راه امام حسین علیه السلام را روک کده یک دیسکشن شده، در دوران از دیسکشن امام حسین یک نگاه کده با این مم خود در جای برسنی که امام زمانی از مو طرفی از مو یک نگاه کنه و مو هم آدم شونی، مو هم مثل هر آزاد شونی. هر منش یک چینجینگ ماده، یک طرف ماده تا شب عاشورا هر علیه السلام گای در برزخ است، گای ای طرف تخمنا فوج اشقیار درون از اینا شراب است، دول و مستی است، گای خیمگاه امام حسین را تخمنا جوانان بنی هاشم یکی نماز شب میخوانه، یکی نیمه شب تلاوت قرآن مونه، گای هر تخمنا مادرای کربلا نشسته جوانای خورا کنار اشته. و اینا را درو نصیحت مونه، مادرها فرزندای خورا از رزق و تیار مونه، هر اراده مونه که باید من لشکر امام حسین شامل شونه، شب عاشورا مشنه، هر فرزند خو علی را و غلام خور میگره مایا من لشکر امام حسین علیه السلام دیگه. هر فقط امیر میخواه که توبه کنه، اما هر انتظار ازیر نداره که امام حسین در استقبال شباید. امی که هر نزدیک رسیده، نزدیک امام حسین هر خبر داده شده، ای هر خوشا به حال از تو، در استقبال تو عباس علمدار آماده، در استقبال تو علی اکبر آماده، در استقبال تو امام حسین آماده. تا هر شنیده نام حسین را هر خود را از مرکب در زمین انداخته و صدا زده ای کریم ابن کریم، آیا راه وجود داره که هر بخشیده شده؟ امام حسین علیه السلام هر را در آغوش گرفته، امام علیه السلام هر را در آغوش گرفته. وقتی صبح عاشورا شده جناب هر علیه السلام اذن میدان خواسته، جناب هر رفته در میدان کربلا و عجیب جنگ نمایانی کده، چقدر اشقیار فی النار جهنم کده. میخواین کربلای شونین، میخواین زندگی را طور یک هنرمندانه زندگی داشته باشین، باید مانند هر باشی. وقتی که چشم انسان از دنیا بسته شده آخرین نگاه انسان به جمال یوسف زهرا منور شده. الله اکبر. بدن هر جای سالم نداره، از زند زمین آماده و تمام شکرش دعایش امی است. هر خدای شکر یزیدی نمردی، هر خدای شکر در رکاب امام حسین به شهادت رسیدی، اما هر انتظار ازیر نداره که آخرین لحظه دیگه امام حسین را بینگرنه. اما مهربان امام یک مرتبه هر چی نگاه مونه، امام حسین ماده بدن هر را در آغوش گرفته و برای هر دعا مونه. جناب هر علیه السلام و چیزی که بعضیا نقل کنه شاید خیلی از کتابها هم نباشه، امی جمله هست در سر هر گرز آهنین لگیده، خون فراوان کده، خون زیادی از این سر رفته، نام بنشدور نمیگره، مگه امام حسین دستمالی را بیرون میاره. ای مردم دنیا ای کدام دستمال است؟ امیر گفتن ای دستمال
اسمال فاطمه زهرایا. الله اکبر. هور علیه السلام وقتی که فرزند چی قبل از ظهور وقتی فرزند چی در میدان د شهادت رسیده، امام حسین هور را گفته تو صبر کن، برای یک دن ضعیف پدر بسیار سخت است که جوان میت را بلند کنه. بس یک دو جمله عرض بولم. یا هور علیه السلام یک لحظه ماید میدان کربلا تن و تنها حسین، نه یار و یاور داره، نه عباس و اکبر داره. گاه امام حسین طرفی گودی قتل گاه نگاه کده، گاهی طرف میدان نگاه کده، صدا زده این حبیب ابن مظاهر، این مسلم ابن اوسجه. گاهی هم یادی از ظهور کده، کجا این عاشقان خدا، کجا این سپاهیان خدا. تنها حسین میدان کربلا. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها وأجبنا يا الله. يا الله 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 يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. خدای تو را قسم به محمد و آل محمد این مجلس را، این شرکت را، این خدمت را از این جوانا و از این انجمن درگاه از خود قبول بفرما. خدای تو را قسم به محمد و آل محمد تمامی از مور عاقبت بخیر بگردان. خدای ای جمعی از مور حاجت روا بگردان. خدای ای جمعی از مور زیارت کربلا نصیب بفرما. خدای تمام بیمارها را ملتمسین دوار شفای عاجل و کامل عنایت بفرما. تمام اسیران امامیه را رهایی عطا بفرما. تمام مسافرین را سفر شب خطر بگردان. خدایا تو را قسم به محمد و آل محمد از جمع ازمو از مردمی ازمو فقر و تنگ دستی را، بے حیائی و بے دینی را، طلاق کل شر را دور فرما. خدایا دشمنان دین را، دشمنان ماتم و عزاداری را، دشمنان ملک و ملت ازمو را ذلیل و رسوا بگردان. خدایا د ظهور امام یسر علیه السلام تعجیل بفرما. قلب مطهر آن حضرت را از تمامی ازمو راضی و شاد بگردان. داخل برای تمام گذشتگان شهدا، علماء، اساتید ذوی الحقوق، گذشتگانی از این جمع. الفاتحه مع الصلوات.